سلام، حالتون چطور بوده؟ دلم برای شما تنگ شده. آخرین بار درباره کدوم هنرمند یاد گرفتیم؟ پل کلی بود. امروز با یه هنرمند دیگه آشنا خواهیم شد و اون واسیلی کاندینسکی هست. به طور خلاصه بهش میگیم کاندینسکی. اون هنرمندیه که نقاشی انتزاعی میکشید. نقاشی های انتزاعی به سادگی با نقاط، خطوط و صفحات کشیده میشن که مردم نمیتونن اون چیزی رو که اون هنرمند بیان کرده رو تشخیص بدن. شما میتونید با دیدن اون بلافاصله بگید. پس بیاید دقیق به کارهای هنری اون بپردازیم. کاندینسکی برای بیان آزادانه در نقاشی های انتزاعی خودش از نقاط، خطوط و صفحات استفاده میکرد. چه شکلی به نظر میرسه؟ از تخیلتون استفاده کنید. چه چیزی رو ممکنه اینجا بیان کرده باشه؟ به هر چیزی که به ذهن شما خطور میکنه فکر کنید. چه احساساتی رو احساس میکنید؟ چی میبینید؟ بگذارید تخیل شما آزادانه پرسه بزنه. در این مورد چی؟ چیزی میبینید؟ طوری میبینید که انگار به تصویر یک معمای پنهان شده نگاه میکنید و هر شکلی رو میبینید به من بگید. به نظر میرسه این یکی پیچیده تر از بقیه است. چه چیزی ممکنه در ذهن هنرمند هنگام بیان این مطلب بوده باشه؟ عصبانی بوده یا هیجان زده؟ هیچ پاسخ درستی وجود نداره. هر چیزی که فکرشو بکنید میتونه جواب باشه. آیا چیزی از این کار هنری احساس میکنید؟ آیا موسیقی وجود داره که به ذهن شما خطور کنه؟ کاندینسکی در واقع موسیقی زیاد گوش میداد و اونها رو در آثار خودش بیان میکرد. آیا احساس نمیکنید که بسیاری از صداها آزادانه جاری میشن؟ شما گفتید که انتظار اینه که فقط با نقطه، خط و صفحه ترسیم کنید. بیایید انتظار رو با استفاده از جنبه های مختلف تمرین کنید. تماشا کنید و دنبال کنید. نقاط. خطوط. با خطوطی از این دست میتونید اشکال متنوعی رو ترسیم کنید. من یه خط تیز، یه خط منحنی و بسیاری از اشکال رو با استفاده از خطوط بیان کردم. اگر درون این خطوط رو رنگ‌آمیزی کنید، تبدیل میشه به یک صفحه، درسته؟ حالا شما آهنگی رو خواهید شنید و من ضمن گوش دادن به این موسیقی بیان خواهم کرد. الان فقط گوش کنید و منو تماشا کنید.
وقتی به موسیقی گوش می دادم قلبم گرم می شد. به همین دلیل من از این خطوط نرم برای بیان کردن استفاده کردم. حالا دوباره به موسیقی گوش بدید و اون رو بیان کنید. احساس خودتون رو هنگام گوش دادن به اون موسیقی آزادانه بیان کنید و رنگ‌آمیزی رو هم امتحان کنید. من اینگونه بیان کردم. چه احساساتی ظاهر میشه؟ من خیلی هیجان زده هستم که ببینم شما بچه‌ها چطوری اونو بیان کردید. خب، کلاس امروز چطور بود؟ از اونجایی که برای اولین بار بود که در مورد هنر انتزاعی یاد میگرفتید، آیا چیز ناآشنایی بود؟ اما نکته خوب اینه که شما میتونید انواع تخیل رو داشته باشید، چون در هنر انتزاعی شکل خاصی وجود نداره. من میخوام شما به آثار هنری نگاه کنید و همه نوع تخیل و تصورات داشته باشید. خب، لطفاً منتظر کلاس بعدی ما باشید. خداحافظ.